از چشم خدای بو گناهت، ای جان به خدا راست بگو آنچه که داری. بخشنده خدایست که می بخشدت آخر، پیشی نظرش گر دل بک شده گذاری. آن را که بو بخشیده خدا ای بو گناهش، خوشبخت‌تر از او به جهان هیچ کسی نیست. فریاد برآورده و بشنیده خدایش، چون غیر خدا هیچ کجا دادرسی نیست. اقرار نکردم به گناهم اگر آنجا، جان و تنم از آتش غم سو خدایا. پنهان نتوان کرد ز چشم تو خسته را، باید همه جا بر تو نظر تو خدایا. هر کس که دعا کرد به درگاه تو یا رب، او را خطری نیست به هر ره که گذر کرد. امین بود هموار از بدخواهی دشمن، زینجا اگر جای دیگر از می سفر کرد. بروم باک ندارم ز کسی من، بنموده بر من رای هموار به هر سو. احکام تو در هر قدم مشعل راهم، چون نور درخشنده پدیدار به هر سو. تعلیم دهی بر من و چشمم بگشایی، با راه خدام گونه کی باید بشناسم. بفهم نباشم چو خچیره و چو اسبه، با عقل و خرد آنچه کی آید بشناسم. هر کس که شریر است و را غصه زیاد است، از غصه و غم مرد خدا را اثر نیست. احسان خدا را همه جا بیند و داند، تو را به جهان غیر خدا راهبر نیست. ای راست دلان در قدمی پاک خداوند، از شادی دل نغمه مستانه سرایت. با صدق و صفا توبه کنید از گناهی خویش، از روی محبت به خدا سجده نمایید. عمر تو آغوش غم شد، قلب من پر از علم شد. عمر تو آغوش غم شد، قلب من پر از علم شد. چشمهای
نازنینت ذره ذره زیر نم شد، چشمهای نازنینت ذره ذره زیر نم شد. عمر تو آغوشی غم شد. چادری سفید بر کرد، خاکی خونوک زیر سر کرد، خاکی خونوک زیر سر کرد. بین دوست و بین دشمن قامتم وای آچه خم کرد، قامتم وای آچه خم کرد. بین دوست و بین دشمن قامتم وای آچه خم کرد، قامتم وای آچه خم کرد. عمر تو آغوشی غم شد، پر از علم شد. عمر تو آغوش غم شد. قلب من پر از علم شد. چشمهای نازنینت ذره ذره زیر نم شد، چشمهای